قبلا یه ویدیو درست کردم در مورد قدمت شیراز. امروز باز اومدیم یه جای دیگه سمت شرق شیراز که 2 جای باستانی رو بهتون نشون بدن. خیلی ها ازش خبر ندارن، حالا شاید اسمش شنیده باشن ولی فکر نکنم اومده باشن و دیده باشن. یه قلعه باستانی هست که به قصر ابونصر معروفه و 2-3 تا نقش برجسته هم 3-4 کیلومتری این قصر هست که با هم دیگه میریم اینا رو میبینیم. این قلعه روی تپه طبیعی درست شده که مشخص الان یک قسمتی از دیوارهاش اینجا مونده. این سنگ هایی هم که اینجا ریخته مال دیواره ها بوده و یه قسمتی از دیواره هم اونجا مونده. بریم بالا، حالا توضیحات رو بهتون میدم که اصلا چی بوده اینجا. عظمت دیواره تازه وقتی میای اینجا نزدیکش مشخصه. قدمت اینجا برمیگرده به دوره اشکانیان و ساسانیان و توی دوره اسلامی هم از این قلعه استفاده می شده. اطراف رو بهتون نشون بدم. سنگ‌ها رو از نزدیک که میای میبینی واقعا بزرگه. اینجا هم یه قسمت دیگه بوده، حالا قسمت داخلیش بوده که با سنگای کوچیک‌تر اینجا رو درست کردن. اینا هم ساروج هست، ملات قدیمی بهش ساروج میگن. هر وقت میام کو یادم میره آب بیارم. الانم دارم تشنگی میمیرم. خب حدوداً یه 150 سالی است که به اینجا قصر ابونصر میگن. قبلا یه اسم دیگه داشته، حالا چیزایی که جهانگردای فرانسوی توی سفرنامه هاشون نوشتن سال 1665 شاردن وقتی میاد از اینجا بازدید میکنه به اینجا مادر سلیمان میگفتن. تقریبا 200 سال بعدش فلاندن که معمار و نقاش فرانسوی بوده باز از اینجا بازدید میکنه و اون زمان به اینجا تخت مادر سلیمان میگفتن. یه 40 سال 50 سال بعدش که مادام دیولافوا میاد بازدید میکنه که اونم فرانسوی بوده. اون زمان که میشه سال 1881 بهش ابونصر میگفتن. یه عکس میذارم، یه نقاشی از زمانی که فلاندن اومده بوده اینجا و پاسکال کوست اونو کشیده، همون همراهش که اونم نقاش بوده. میبینید که 3 تا درگاه اینجا بوده که الان حالا نیست هیچ کدومش. حالا توضیح میدم چی شده، چه اتفاق افتاده. این عکس هم که میبینید تقریبا سال 1905 تا 1933، حالا تاریخ دقیقش مشخص نبوده، گرفته شده که فقط یکی از درگاه ها مونده. اون زمان وقتی این درگاه رو میبینن چون شبیه به درگاه های کاخهای تخت جمشید بوده و فکر میکنن که اینجا سازه‌ای شبیه به تخت جمشید هست و کاوش رو شروع میکنن و بعد از یه مدت متوجه میشن که این درگاه ها و سنگ هایی که اینجا استفاده شده از تخت جمشید آوردن اینجا و استفاده کردن که همون یه درگاهی هم که مونده بوده اونو برگردونن تخت جمشید که مربوط به کاخ تچر بود، کاخ داریوش بزرگ. 2 تای دیگه هم که توی سالهای قبلش، یعنی قبل از اینکه مادام دیولافوا بیاد، غارت میشه و میشکنن و این اتفاقا براش میفته و دیگه چیزی نمیمونه از اون 2 تای دیگه. دیوارها کاملا مشخصه دیگه. این قسمت اتاق بوده، باز دیواره بوده. کاوش باستانی هم که گفتم انجام دادن سال 1933 تا 1935 این کاوش ها رو انجام دادن که حالا متوجه شدن که دیگه سازه هخامنشی نیست و همون مربوط به دوره اشکانیان و ساسانیان هست. خب بریم سمت نقش برجسته های ساسانی که اون سمت تقریبا یه 3 کیلومتری فاصله داره. بریم اونا رو هم ببینیم. یه چیزی رو هم بگم در مورد تخت جمشید که ببینید 2500 سال، تقریبا 2000 سال حالا از فروپاشیشون حساب کنیم، غارت شده تخت جمشید. یعنی به عنوان یه معدن سنگ آماده
ازش استفاده کردن و همه سنگ ها رو حالا هر کسی برده برای خونه ساختن و قلعه ساختن و نمیدونم چی. حالا مثل همینجا تقریبا اینجا 70-80 کیلومتر با تخت جمشید فاصله داره و ببینید چقدر سنگ و درگاه رو آورده بودن اینجا و استفاده کرده بودن. حالا دیگه روستاهای اطراف و بقیه دیگه بماند. رسیدم کنار نقش برجسته ها. پشت سرم اصلا 3 تا نقش برجسته هست، حالا که دورش هم حصار کشیدن و نمیشه رفت از نزدیکتر دیدشون. 3 تا نقش برجسته رو میبینید اینجا. سمت چپ نقش برجسته بهرام دوم هست، حالا نسبت دادن به بهرام دوم که گل نیلوفر داره هدیه میکنه به همسر شاپور دختک. نقش برجسته وسطی احتمالاً شاپور اول هست و اون نقش برجسته سمت راست هم که مشخص نیست که، ولی خیلی شبیه به نقش برجسته اردشیر بابکان است شکل و شمایلش. قسمت هم فکر کنم یه رودخونه و چیزی بود از اینجا رد میشد. حالا فرصت دوله شیرازی توی کتاب آثار عجم نوشته بوده وقتی که اومده بوده اینجا از این نقش برجسته ها بازدید کرده. این عکسش هم میذارم. یه نقاشی کشیده بوده اون زمان که اومده بوده. نوشته بوده که اینجا کامل آب بوده و نمیشده که بری از نزدیک نقش برجسته ها رو ببینی و باید حتما از توی آب رد میشدی. اسمش هم که دیگه روشه اینجا برمدلک. برم همون آبگیر و برکه میشده دیگه. حالا کسایی که بچه همینجا هستن حالا اگر ویدیو رو ببینن میدونن که سالهای قبل اینجا آب بوده و الان اینجا این قسمت میبینید این شکاف ها به خاطر همون خشکیه که حفره هایی که آب داخلش بوده الان خشک شده و این شکاف ها درست شده متاسفانه. یه آتشدان هم اینجا پیدا کردن که الان توی موزه نارنجستان قوام نگهداری میکنن ازش. یه کتیبه روش نوشته شده که تنها کتیبه‌ای هست که از یه فرد غیر درباری پیدا کردن و ترجمهش هم این بوده که به خاطر پیروزی ایرانیان بر روم این آتشدان ساخته شده و حالا اینجا گذاشته شده. حالا جاش رو دقیق نمیدونم کجا بوده. احتمالاً همون توی دوره شاپور بوده که روم رو شکست میده. خب بریم موزه نارنجستان اون آتشدان رو هم بهتون نشون بدم و دیگه تموم کنیم ویدیو رو. انشالله که یه روزی برسه اینجا یکم سر و سامون بگیره. واقعا حیف این آثار هست که اینجوری رها شده اینجا، نه نگهبانی نه چیزی. اطرافش هم که میبینید دیگه به این شکل هست. این عمارت باغ هست و این هم از درختان. این هم آتشدانی که نزدیک نقش برجسته های برمدلک پیدا شده. کتیبه هم میبینید که اطرافش نوشته شده به خط پهلوی. 4 تا تصویر هم اطرافش هست. این یکی 4 طرفش، این هم که اون دو طرف دیگه هم هست که یکیش اردشیر هست، یکیش شاپور ساسانی، یکیش خود ابنون که این کتیبه رو نوشته و این آتشدان رو ساخته که حالا من اونجا به اشتباه گفتم غیر درباری بوده، غیر نظامی بوده، وزیر تشریفات بوده توی دربار. همون زمان شاپور اول ساسانی هم ساخته به خاطر همون پیروزی‌هایی که شاپور به دست آورده. خب امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره مثل همیشه که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو هم سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی فعلا. چه صدایی میاد صدای گنجشکا.